سلام به شما که دوستتون داریم بی قید و شرط، فارغ از رنگ، نژاد، قوم، ملیت و مذهب. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. در یک لایف استایل درست، سبک زندگی سالم، رعایت آداب یه جایگاه خاصی داره. برای هر چیزی آدابی وجود داره. آداب غذا خوردن، آداب آب خوردن، آداب زناشویی، آداب حمام رفتن. حالا این چه نفعی داره، چه مزیتی داره رعایت کردن آداب ها؟ تو این ویدیو ما بهش پرداختیم. آداب غذا خوردن مزیتش اینه که ما کمتر بیمار میشیم. این اتفاقی نیست که ما این همه بیماری داریم، به خاطر اینه که از این قوانین و قواعدی که وجود داره خارج شدیم. وقتی که از قواعد و قوانین و اصول غذا خوردن و هر چیزی که در زندگی درستش هست انجام نمیدیم، منجر میشه به این که درگیر انواع بیماری ها باشیم و زندگی ها کیفیتش بیاد پایین. دو نفر آدم دارن زندگی میکنن. یه نفر اصول زندگی کردن، اصول و قواعد غذا خوردن و همه موارد تغذیه رعایت میکنه و یه نفر هم هر طور که خودش دلش میخواد داره انجام میده. خب این دوتا با هم متفاوتن. قطعا این فردی که داره رعایت میکنه زندگیش کیفیت بهتری داره. عقل سالم در بدن سالم. اگه ما جسم سالمی داشته باشیم بهتر میتونیم تصمیم بگیریم، کارامون بهتر میتونیم انجام بدیم، انرژی خوبی خواهیم داشت و یک کلام زندگی با کیفیت تری خواهیم داشت. حالا بپردازیم به اینکه چون نکاتی رو باید رعایت کنیم در بحث غذا خوردن. اولیش اینه که چقدر خوبه که ما دست جمعی غذا بخوریم، اعضای خانواده منتظر هم بمونن و یه تایمی رو مشخص کنیم، همه اعضای خانواده جمع بشیم و با هم غذا بخوریم. قطعا اثراتش خیلی خیلی بهتر از تنها غذا خوردنه. انرژی های خیلی خوبی ساطع میشه و اینکه آثار و برکاتش رو روی همه میذاره. به قول گفتنی زندگی و سفرمون پربرکت میشه. بزرگان ما تمام تلاششون این بود که هیچ وقت تنها غذا نخورن. استاد ما که ما هر چی داریم از ایشون داریم و هر چی یاد گرفتیم از دکتر جاوید یاد گرفتیم که چنلشون هست. میتونید دوستان لینکشون رو میذارن، میتونید ویدیوها رو ببینید، فوق العاده است. ایشون هر وقت که غذا میخورن ترجیح میدن که دست جمعی باشه و خیلی روی این موضوع تاکید دارن شما هم به همین گونه رفتار کنید. نکته بعدی آداب غذا خوردن، شکرگزار نعمت‌های خداوند باشیم و قبل از اینکه غذامون رو شروع کنیم از تک تک نعمت‌هایی که داریم و غذاهایی که سر سفرمون هست تشکر و قدردانی کنیم. این نکته آموزشی داره، بچه‌هام یاد میگیرن و همون قضیه باعث میشه همه حال خوبی داشته باشن سر سفره غذا خوردن. الان رسانه‌ها خیلی به این دامن میزنن، دارن فیلم‌هایی رو نشون میدن و آموزش میدن. افراد وقتی سر سفره هستن با هم درگیر میشن، دعوا میکنن. هیچ نکته شکرگزاری معمولا تو فضاهای آموزشی گفته نمیشه و این خودش یک نوع آموزش غلط هست که تون غذا میخوره، راه داره میره غذا میخوره و اینا رو به صورت غیر مستقیم دارن آموزش میدن که غذا خوردن هیچ اهمیتی نداره، در حالی که بخش بسیار مهمی از تایممون غذا خوردنه که بزرگان میفرماین اون تایمی که شما دارین غذا میخورید از عمرتون حساب نمیشه. پس این تایما رو غنیمت بشماریم. با دست غذا بخوریم خیلی نکته فوق‌العاده‌ایه. کسانی که تجربه دارن حتما حرف منو تایید میکنن. هندی‌ها یکی از اون فرهنگ فوق‌العاده‌شون با وجود این همه رشد تکنولوژی باز هم فرهنگ خودشون رو حفظ کردن و فقط در رستوران هاشون یا شرکت یا مکانهای اداری با قاشق غذا میخورن و تو فضاهای خانوادگیشون با دست غذا میخورن. این خیلی فوق‌العاده است و اثرات مثبت داره. وقتی که ما داریم با دست غذا میخوریم یکی از اون فوایدش اینه عصبهای دست با غذا ارتباط برقرار میکنه، سیگنال میده به مغز و مغز آنزیم‌هایی رو ترشح میکنه که کمک میکنه به هضم هرچه بهتر اون ماده غذایی. ضمن اینکه وقتی که ما داریم با دست غذا میخوریم نمیتونیم پرخوری داشته باشیم و لقمه هامون مجبور هستیم که کوچیک‌تر برداریم. قابل توجه اون
دسته از عزیزانی که میخوان به تناسب اندام برسن و پرخوری میکنن. پرهیز از پرخوری هم یکی از نکات بعدی آداب غذا خوردن هست. وقتی که ما با قاشق غذا میخوریم، برخی از غذاها رو میشه با دست خورد. با قاشق غذا خوردن حجم بیشتری رو ما غذا میخوریم. برای اینکه مغز دستور بده سیری اتفاق بیفته 20 دقیقه زمان هست. و وقتی که ما آروم غذا میخوریم، آهسته غذا میخوریم، این دستورات به موقع صادر میشه. ولی وقتی که ما داریم تون تون غذا میخوریم، تو این 20 دقیقه حجم زیادی از غذا رو وارد معدهمون میکنیم و بعد هم دچار سوهاضمه میشیم. خوب جویدن غذا هم باز یک نکته مهمه. وقتی ما خوب غذامون رو میجوییم، اولا اینکه این دستور به موقع صادر میشه و ما خیلی پرخوری نخواهیم داشت. وقتی غذا خوب جویده میشه، آنزیم های ترشح میشه که کمک میکنه به هضم غذا و اون آغشته شدن با بزاق دهان هضم غذا رو راحت تر میکنه. نکته بعدی، مایعات ما بین غذا نخوریم. خیلی مهمه. اگه شکم دارید و زیر شکمتون چربی هم باشه شده، این نکته رو خیلی رعایت کنید. نیم ساعت قبل از غذا 2 تا 2.5 ساعت بعد از غذا مایعات استفاده نکنیم. وقتی خوب غذا جویده میشه، فرد نیاز و احساس به آب خوردن پیدا نمیکنه. نیم ساعت قبل از غذا 1 لیوان 2 لیوان هر چقدر که میلتون میکشه آب سلامت بدون کلر استفاده کنید و تا 2 تا 2.5 ساعت بعد از غذا مایعات، مخصوصا مایعات گازدار استفاده نشه. چرا؟ اینکه مایعات باعث میشن غذا رقیق بشه، یعنی مایعات باعث میشه شیره معده رقیق بشه و هضم رو طولانی تر میکنه. مثلا اگه قرار بوده که غذای شما 3 ساعت هضم بشه، چندین ساعت طول میکشه تا این غذا هضم بشه، تو معده میمونه، میترشه، میگنده و بعد هم به قدری اسید ترشح میشه و فرد دچار رفلاکس و برگشت اسید معده به مری میشه که باز میشه التهاب ها که فرد معمولا علامتش اینه، میگه من فکر میکنم همینجا یه چیزی گیر کرده، نمیتونم غذامو خوب قورت بدم. این قسمت دچار التهاب شده که با رعایت کردن آداب غذا خوردن این قضیه قابل حله. نکته بعدی آداب غذا خوردن، چشیدن نمک. 1 پر نمک قبل از غذا و 1 پر نمک بعد از غذا. وقتی گفته میشه 1 پر نمک، یعنی اینقدری که وقتی شما با 2 تا انگشتتون نمک رو بر میدارید، هر مقداری که لابلای انگشتتون بود بچشید قبل از غذا. بدن رو گندزدایی میکنه، سیستم گوارشی رو گندزدایی میکنه، اسید خوب ترشح میشه و باعث میشه هضم اون غذا بهتر بشه. ضمن اینکه قدیمی های ما تاکید به این قضیه داشتن، نمک اصلاح کننده ماده غذایی هست. یعنی شما وقتی غذای سرد استفاده میکنید، قبلش که نمک میچشین باعث میشه سردی اون غذا به حداقل برسه و وقتی هم که بعد از غذا مقداری نمک میچشین، باز هم معده رو گرم میکنه و گوارش راحت تر، یعنی سیستم گوارشی ما حال هوای بهتری داره. ضمن اینکه نمک‌های طبیعی، البته منظورم نمک‌های کاملا طبیعی هستن که ویدیوی مربوط به نمک هم براتون گذاشتیم، هر اطلاعاتی که نیاز دارین اونجا هستش. نمک طبیعی هم سرشار از ریز مغذی و الکترولیت ها هست که نیاز بدن ما رو برآورده میکنه. نکته خیلی خیلی مهم، اکثرا اینکه بعد از غذا افراد کم انرژی میشن، انرژیشون تحلیل میره و اصلا حس و حال نداره، نمیتونه کاری انجام بده، پرخوری کردنه. حقیقتا اکثر ما دچار این مشکل هستیم، پرخوری میکنیم و بعد هم میگه نفس هم میگیره، چرا نفس هم در نمیاد. خب این معده بزرگ میشه، معده مثل جوراب میمونه، کش میاره و این باعث میشه حجم زیادی که معده ایجاد کرده فشار به ریه میاره و فرد یه احساسی اینو داره که داره خفه میشه. این مشکل اکثرا دارن. ما میتونیم اینو با رعایت کردن آداب غذا خوردن و خوب جویدن جبران کنیم و حل کنیم. کسانی که غذاشون خیلی خوب میجون معمولا این مشکل رو ندارن. احساس میکنیم که 3-4 لقمه دیگه سیریم، دیگه این فرد خودش این حسو داره، من 2 تا قاشق دیگه بخورم، 3 تا قاشق دیگه بخورم، غذام دیگه سیرم، همین 3 قاشق نخوریم. این یه نکته تربیتی داره که افراد صبورتری خواهیم شد، چون داری رو خودت کار میکنی، دلت میخواد بیشتر غذا بخوری ولی خودتو کنترل میکنی و همون مقداری که نیاز داری غذا میخوری. این نکته تربیتیش هست.
اینجا یه نکته رو ضرورت داره که بگم، چون وقتی که ماها یک اطلاعات جدید رو به دست میاریم سریع میریم سراغ بچه‌ها، اعضای خانواده و زود تذکر میدیم آب مابین غذا خوردن ممنوع. ما موظف هستیم که اول رو خودمون کار کنیم، خودمون آداب غذا خوردن رو رعایت کنیم. تو هر چیزی همینطوره، دیگران میبینن از همون میپرسن، ما علت رو بهشون میگیم و اونا هم در صورتی که نیاز دونستن رعایت میکنن. هیچ کس رو نمیشه مجبورش کرد طبق خواسته ما رفتار کنه. راجع به بچه ها هیچ اشکالی نداره، بچه ها مزاج گرم دارن معمولا و این حرارت بدنشون خیلی بالاست، تحرکشون بالاست. هر زمان که نیاز به آب خواستن هیچ مشکلی نداره، قبل غذا بعد غذا هیچ مشکلی نداره و هر میزانی که دوست داشتن میتونن آب بخورن. استراحت بعد از غذا خیلی خوبه، ولی منظورم 3 ساعت یا 4 ساعت استراحت بعد از غذا نیست. خیلی این کار انجام میدن، بعد از غذا چندین ساعت میخوابن و این اصلا خوب نیست. کار دستگاه گوارش رو مختل میکنه، فرد رو دچار سوءهاضمه میکنه. قانونش اینجوریه که شما 2 تا دستتون رو به این صورت پشت سرتون میذارید، دراز میکشید خیلی آروم و بعد هم پای راستتون رو میذارید رو پای چپتون. حداقل 20 دقیقه استراحت داشته باشین. این گوارش رو راحت تر میکنه و غذا خیلی بهتر هضم میشه. مخصوصا برای کسانی که میخوان مواد مغذی بدن جذب بشه، تو این حالت ویتامین ها، املاح، مواد معدنی که تو غذا هست خیلی راحت تر به قول گفتنی به جون میشینه. طرز نشستن هم تو غذا خوردن خیلی خیلی مهمه. باز هم طرف صحبتم با دوستانی هست که دوست دارن به تناسب اندام برسن و پرخوری نداشته باشن. شما موقع نشستن بیشتر وزنتون رو، فکر کن 4 زانو نشستید، بیشتر وزنتون رو سمت چپتون بندازید و بعد پای راستتون رو جمع کنید به سمت شکمتون، غذاتون رو بخورید. با یکم تکرار و تمرین میشه این کار رو انجام داد و پرخوری نکرد. 4 زانو نشستن بیشتر باعث پرخوری میشه و خیلی توصیه نمیشه. یک مورد این حالت نشستن بود که بهتون گفتم پای راست رو جمع میکنید و یه حالت دیگه هم هست که به صورت 2 زانو میشینید با یک پشت صاف و نباید موقع غذا خوردن ما تکیه بدیم. اگه دقت کرده باشیم به صورت ناخودآگاه وقتی داریم غذا میخوریم تکیه نمیدیم و این درستش همین حالت هست که خونرسانی بهتر در جریانه و این باعث میشه بیشتر تمرکز خون روی دستگاه گوارش باشه و غذا راحت تر هضم بشه. بهترین حالت غذا خوردن رو زمین هست. این واقعیتی هست که وجود داره، اما خب بعضیا دوست دارن که رو میز غذا بخورن. این هم یه آدابی داره، میشه رعایتش کرد. زمانی که روی میز غذا میخورید پای راستتون رو روی پای چپتون بذارید و سعی کنید به صندلی تکیه ندید و بقیه آداب غذا خوردن هم رعایت بشه. نکته پایانی، ارتباط برقرار کنیم با غذایی که داریم میخوریم، چرا اینکه این ارتباط برقرار کردن انرژی مثبتی که ساطع میکنیم مولکول های اون غذا تغییر میکنه. این تحقیقات روی آب انجام شده، تحقیقات گسترده هم انجام شده. نتیجهش این بوده که وقتی به آب صحبت های مثبتی باهاش شده، حرف های مثبت بهش زده شده، کریستال هاش تغییر کرده و به آبی که حرف های منفی زده شده کریستال هاش خیلی حالت زشت به خودشون گرفتن. این یه نکته بود و نکته دیگه این که شکرگزاری داشته باشیم از اون کشاورزی و از اون دست‌هایی که تلاش کردن تا این غذا بیاد سر سفرمون و این تشکر کردن هم باعث برکت میشه و هم انرژی خوبی به اون فردی که درست کرده، به اون کشاورزی که زحمت کشیده. این موج خوبی که ساطع میشه خیلی ها اثر مثبت میذاره. یه خانومی که داره با یک انرژی مثبت و خوشحال داره اون غذا رو درست میکنه که اعضای خانواده ازش میل کنن، با اون خانومی که غر میزنه و میگه تا کی من میخوام غذا درست کنم، چقدر اینا از من غذا میخوان، اصلا من چی درست کنم، و این غر زدن و انرژی خوب نداشتن هم قطعا اثر منفی روی اون غذا میذاره. لایک یادتون نره. لایک شما این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون میده. گاهی وقتا رعایت کردن یک نکته منجر به سلامتی و برطرف کردن مشکلات جسمی خیلی ها میشه. اگه عضو کانال ما نیستید ما رو سابسکرایب کنید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری ها داریم. همیشه سالم و سلامت باشید.